امشب خیلی دیر برگشتی. خیلی وقتی که اینجا حاضر نشستم و منتظرم. یه بار ببینم. زیبا نشدم؟ خیلی زیبا شدی. همینقدر تعریف؟ نکنه از زن دیگه خوشت اومده؟ توی زندگی من به جز خودت هیچ کسی دیگه ای نیست عزیزم. من از کجا باید انقدر جرأت پیدا کنم که بتونم کس دیگه ای رو دوست داشته باشم؟ به مردا اعتمادی نیست. ولی به من میتونی اعتماد کنی عزیز. من که از شک لذت میبرم. اعتماد بهونه برای فراموش کردن. و شک؟ شک همیشه بهت یادآوری میکنه. عزیزم مبشر درو باز کن پسرم، زود بیا. چی شده مامان؟ اسلم اومده بود اینجا، یکی مسئولاتمون آتیش زده. خدا به خیر بگذرونه. عمو بگو که این کارو کرده، تو ندیدیش؟ چند نفر بودن صورتشون رو ندیدم. اول منو کتک زدن، بعدش همین آتیش. بس کن دیگه مامان، انقدر گریه نکن. خونمون جشن عروسیه. آخه مردم چی میگن؟ همه چیمونو از دست دادیم دخترم. جشن عروسی راضیم به هم خورد. الان چطور عروسی رو برگزار کنیم؟ دیگه هیچی برامون نمونده. گریه نکن مامان، الان راضیه با آسیه بیدار میشه. اگه آسیه بشنوه اونم به گریه میافته. من نمیتونم گریه آسیه رو ببینم مامان. شما بیدار شدین، چرا کسی منو بیدار نکرد؟ زنده داداشم کجاست؟ از شهر چند تا مهمون اومده بود، رفته بود دنبال اونم. از شهر؟ خاله زهره؟ نمیدونم، اینو نگفت. فقط زنگ زدن و اونم رفت. چه اینطور؟ زنده داشت صبونه بده، خیلی گرسنم شده. شما صبونه خوردین؟ مامان تو چرا اینقدر ساکتی؟ امروز صبونه بهت ندادن؟ پاشو با هم میریم صبونه میخوریم. مامان چرا داری گریه میکنی؟ باز من چه اشتباهی کردم؟ یکی بهم بگه چرا مامان گریه میکنه؟ مامان
مامان چرا گریه میکنی؟ زلیخا خانم بگو دیگه. اون مبشر خان اومده اینجا. چرا؟ خیلی عصبانی بود. یکی همه محصولاتش آتیش زده بود. یکی نه، بلکه اورنگ اون کارو کرده. یعنی چی؟ اون الان کجاست؟ قسمت مردونه بردنش. کسی هنوز پیشش نرفته؟ نمیدونم. بریم. کجا؟ باید بریم، ولی اگه چیزی فهمیدی بهم خبر بده. چشم. فکر کنم این رسم این خونه است. مرداشون عادت دارن که از پشت سر حمله کنن و بعد زناشون رو جلو بفرستن. تو برو. اما خانم جان. گفتم برو. چشم خانم. خیلی ناراحت شدم. یکی ظلم خیلی بزرگی کرده. یه نفر نه، بلکه اورنگزیبی که میشناسی این کار کرده. الان کجاست؟ حتما یه جایی مست افتاده. تو صبور باش، بی خیالش شو. اگه موضوع بزرگ بشه الان موضوع رو من بزرگ میکنم و ساکت نمیمونم. نه خان، این کارو نکن. اینطوری فکر نکن. فکرت بچگونه است. تو هم خواهر داری. این دعوا فایده ای نداره. ببین زلیخا، احتیاجی نیست که برای من اینطوری نقش بازی کنی. من خیلی خوب میدونم که تو چقدر دلت برای من میسوزه. تو وقتی از شوهر خودت راضی نبودی، پس چرا از من راضی باشی؟ مگه قبلا جواب عشق منو با عشق به هم دادی که الان بدی؟ ببین عزیز، حرف منو قبول کن. محصولات مهم نیست، سال بعد جبران میشه. من پیشت التماس میکنم، لطفاً برو. من بدون حرف زدن امکان نداره جایی برم. بشین مبشر. برای نشستن نیومدم آقا جهان، اومدم حرف بزنم. آتیش سوزی رو شنیدم. خیلی هم ناراحت شدم. کار هر کی بوده خیلی اشتباه کرده. اورنگزیب این کارو کرده آقا جهان. بشین یه راه حل پیدا کنیم عزیزم. چقدر خسارت وارد شده؟ پولش رو بگیر. احتیاجی به پول ندارم آقا جهان، بلکه عدالت میخوام. اورنگ مرتکب جرم شده. بهش بگو خودشو تحویل بده، وگرنه خودش بهتر میدونه که علیهش شکایت میکنم و حقمو میگیرم. باشه، برو شکایت کن. منم ببینم کی میتونه به داداش من دست بزنه.
گریه نکن راضیه، گریه نکن. ببین تو حتما عروسی میکنی. مردم میگن اگه یه بار دختری عروسیش به هم بخوره دیگه هیچ وقت عروسی نمیتونه کنه. نه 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 نه، اینجوری فکر نکن. نه اینجوری فکر نکن. همه چی خوب میشه، خدا جون همه چی رو درست میکنه. و خدا لعنت کنه اون آدمایی که این کارو در حقمون کردن. خدا کنه زودتر بمیرن. آمین. تو نگران نباش باشه. تو ازدواج میکنی، مطمئن باش. به به داداش، آفرین. عقلت سر جاشه؟ الان کی میخواد مانع اون بشه آخه؟ امشب اونو عروسی داشتن. مردم چی میگن؟ که مزاریان اون مردم ازشون گرفتن؟ اونا ظالمن؟ شایدم بگن مزاریا نمیتونن خوشحال باشن. اون منو تهدید کرده بود، منم جوابشو دادم. این جوابش بود؟ خودت میدونی اگه این موضوع بزرگ بشه تا کجا پیش میره. انتخابات نزدیکه، مردم دنبال یه بهونن تا تو گیر بیارن و رسانه هم که خودت میدونی چطورین. هر چه میخواست بشه شد. تا بگو باید چی کار کنم. تو هیچ کاری نمی کنی، هر کاری لازم باشه خودم انجام میدم. اگه قاطی این موضوعات بشی دیگه انتخاباتو نمیتونی برنده بشی. اما مادر، همین که گفتم. به این موضوع اورانگ رسیدگی میکنه. اورانگ برو حالیش کن. زلیخا بله عمه. کوثر رو بفرست نسرین رو صدا بزن. مبشر حساب دستش میاد. چشم عمه، میفرستم. بعد سالها این فرصت گیرم اومد. اون عشق قدیمیته. باشه، نام زدت بود. دیشب منو تهدید کرده بود. تا الان آدمای من شاید بر علیهش شکایت کرده باشن، ولی اول ما حمله میکنیم. اما روی برگه ها اینطوری می نویسن که مبشر خان آن بوده که حمله کرده و آقای اورنگ از خودش دفاع می کرده و قتل عمدی نبوده اصلا. اون عشق قدیمیت. اون عشق قدیمی. خیلی دماغ و پکر نشستی، بهت کمک کنه؟ اورانگ بهتره که از اینجا بری.
من نمیخوام تصمیمی خارج از دایره قانون گرفته بشه. ای بابا، همه اینجا وایستادیم. تو قانون اینجا صدا بزن. همه یه تصمیمات در درون دایره قانون گرفته میشه. نظرتون چیه؟ همه جا دایره قانون داریم، مگه نه؟ بسازیم خیلی خوب، بیاین دایره بسازیم. دایره قانون. اون دایره قانون دوست داره اینطوری خوبه بهتره بری عقب. چرا عقب برم؟ چی کار میتونه بکنه؟ برو عقب. چی کار میکنه؟ چی کار میکنه بگو. چی کار میکنه؟ زود باش بگو. اسلحه‌رو بیار پایین. گفتم بیارش پایین. منظورت چیه؟ ول کن، زود باش. بیار پایین. برش کن، اسلحه رو ول کن. ببرش پایین. برش کن، من تکه یارمم. لعنتی برش کن. مامان از خانواده شوهر راضیه تماس گرفتن. چی میگن؟ اونا میگن ما هیچی نمیخوایم، فقط چند نفر میان خطبه عقد میخونن و عروسو میبرن. 2 روز تاخیر افتاده اما راضیمون بالاخره عروس میشه. خدایا 1000 بار شکر. خدایا 1000 بار شکر. اینجا رو ببین. ای وای، مثلا خجالت کشیدی؟ ای بابا. زلیخا خانم، وای زلیخا خانم، مصیبت بزرگی سرمون اومده. واضح بهم بگو چه اتفاقی افتاده. آقا اورنگ به قتل رسیده خانم. چی؟ آره خانم، آقا اورنگ رفته بود مبشر خانو تهدید کنه. بینشون دعوا شده و اسلحه به سمت آقا اورنگ شلیک کرده. منظورت چیه دختر؟ یعنی مبشر اونو کشته؟ آره خانم. از اولش هم میدونستم مبشر مرد شجاعیه. الان اورنگو آوردن؟ آره زلیخا خانم، جسدش آوردن، جسدش. چرا کشتن آقا؟ چرا؟ من چی کار کنم؟ خاک بر سرم شو. چرا اینجا آوردیش؟ همونجا یه گوشه‌ای پرتش میکردی. احمق توسط اسلحه خودش کشته شد. هیچ که اینو دفن نمیکنه. همتون شنیدین؟ هیچ که اینو کفن و دفنش نمیکنه تا وقتی من خودم بتونم انتقامش رو از قاتلش بگیرم و اونو به سزای اعمالش برسونم. و تو چرا گریه میکنی؟ تو که باید خوشحال باشی. عشق قدیمی اونو کشته.
برقص دختر جان برقص. من بهت یاد میدم. نگران نباش زن داداش مبشر میاد همه چی درست میشه. گریه نکن زن داداش. مامان تو کجا میری؟ مبشر پسرم و پلیس ها زندونی کردن. میرم خونه مزاری ها و بهشون التماس کنم که پسر منو آزادش کنن. اون هیچ تقصیری نداره. خواهش بین میکنم هر دوتایشون دعوا شده و پسرم فقط میخواست از خودش دفاع کنه. اورنگ خودش به خودش شلیک کرده. پسر من مقصر نیست. تینا میگه هر کی خونه مزاری ها میره دوباره بر نمیگرده. لطفا دارم دخترم من قبول دارم. من باید به عهده بگیرم. من قبول دارم. من برم من بهش زندونی کنن. پسرم آزاد کنن. من پسرم رو میخوام. من قبول دارم. منو بهش زندونی کنید. منو بهش زندونی کنید. چی شد؟ مامان تو رو خدا بیدار شو. مامان به این شجاعتت باید آفرین گفت. پسر جوان مزاری ها رو کشتی. من اونو نکشتم خانم. پس نکنه من کشتم. توی این منطقه کسی جرأت نداره که به خونه جنت بیبی حتی یه نیم نگاه هم بندازه. اون اومده بود که منو بکشه، ولی با اسلحه خودش کشته شد. من که فکر میکردم تو خیلی شجاعی. فکر میکردم تو سینه‌تو سپر میکنی و میگی ها بیبی من بودم که اورنگو کشتم. اون با نامزدم ازدواج کرده بود و منم انتقاممو گرفتم. شجاع اون کسی نیست که با دروغ گفتن بخواد از خودش دفاع کنه. شجاع اون کسیه که واقعیتو بگه و با شرایط سخت مقابله کنه. صادق بله خانم. سروانو صدا بزن. چشم. من اینجا نیومدم که حرفاتو بشنوم. اومدم اینو بهت بگم که در مورد تو تصمیم قانون نه، بلکه خود جنت بیبی تصمیم میگیره. بله بیبی خانم. کیو به جرم قتل اورنگزیب بازداشت کردی؟ این که میگه من قاتل نیستم. قاتل همینه بیبی خانم. خودمون سر صحنه جرم دستگیرش کردیم. با خبر. این مثل پسر منه. آزادش کن. عذر میخوام بیبی. براش پرونده درست کردیم. بدون پرسیدن از من چطوری پرونده درست کردی؟ یا آزادش کن. آزادش کن. چشم بیبی. زن داداش تبش که قطع نشده. قطع میشه. دارم پاشویش میکنم. زود قطع میشه. پسر عزیزم اومد. ماما همه چی درست میشه. نگران نباش. من مبشرم و میخوام. پسرم مامان داداش اومد. مبشر اومد. پسر من اومد. مبشر اومد. من قربونت برم پسرم. بیا مبشر. بیا عزیزم. قربونت برم عزیزم. برام تعریف کن. بگو ببینم مزاریا تو رو بخشیدن اومدی اینجا؟ نه مامان. فعلا که بیبی منو از بازداشتگاه آزاد کرده. فکر کنم میخواد منو به سختی تنبیه کنه.
همون صادق میگفت بیبی نذاشته جسد اورانگزیب رو دفن کنم، فعلا اجازه عزاداری نداده. تا وقتی که اون منو تنبیه نکنه نمیذاره اون دفن بشه. نمیدونم توی سرش چی میگذره. ماما به بابا بگین بره تو اتاق بخوابه. نه خیر پسرم، اون همینجا میخوابه. تو برو توی اتاقت استراحت کن. نه خیر، من میخوام پیش بابا بخوابم. منم میخوام پیشش بخوابم. اینجوری نگو پسرم، اینجوری نگو. تا که اینطور این وسط باشه حداقل غسلش بدین، کفن بهش بپوشونی. درسته که از چشمای بیبی یه قطره اشکم نیومد، اما بیشتر از همه اون غمگین شده. پسر جوونش رو از دست داده، هرچی اون بگه باید همون بشه. از صبح که هیچی نخوردی؟ بچه هم گرسنن. بیا یه چیزی بخور. اگه بیبی لج کرده که تا وقتی قاتل پسرش تنبیه نشده جسدش این وسط بمونه، پس منم لج میکنم. تا دفن نشده هیچی نمیخورم. لج نکن. بچه ها رو ببین. اگه میخورن بهشون بده، اما من نمیخورم. حداقل حق غذا نخوردن رو که دارم. فردا شورا برگزار میشه. خدا بخیر کنه. تینا، تو شورا چی کار میکنن؟ من که هیچ وقت نرفتم، اما مامانم میگه توی شورا آدمای خیلی بزرگی جمع میشن. این آدمای بزرگ کی هستن؟ اونایی که خیلی تحصیل کرده هستن؟ یا اونایی که کارای بزرگی انجام دادن؟ نه خیر دیوونه. آدمای بزرگ اونایی هستن که تمام عمرشون زمین و اموال جمع کردن. به اونا میگن آدمای بزرگ. پس جنت بیبی هم تو شورا شرکت میکنه، چون اون بیشترین زمین و مال و اموالو داره. آره، اون تصمیم میگیره. بابا میگفت که اون یکی از قدیمی‌ها و بزرگای شوراست. تینا، تو میدونی چه فکری دارم؟ نه، فقط اینو میدونم که تصمیم شورا تصمیم خیلی بزرگی. بابا میگفت که کسی شاید جونش رو از دست نده، اما براشون تصمیمای خیلی سختی میگیرن. خانم جان، باشین حاضره؟ بله خانم جان. خبر بگیر ببین همه رسیدن یا نه. خبر گرفتم همه رسیدن، آخرین نفر ما هستیم. منم باهاتون بیام. آره، ولی به حساب تو هم بعداً میرسم. برو، چرا وایستادی؟
گریه ها تو نگه دار. وقتی خاکش کردن اون وقت گریه کن. تو رو که خیلی اذیت میکرد. آهنگ میذاشت، زنای غریبه و آوازخون رو به خونه می آورد تا میتونست نفس تو میگرفت. الان میتونی نفس راحت بکشی نه؟ نگران نباش، عدالت رو برای تو و بچه هات برقرار میکنم. معلوم میشه نه؟ این که بیرنگ و روم. وای خانم جان، شما هر جور که باشین خوشگلین. ولی منو نمیبینه، اونی که براش خوشگل میکنم. توبه کنین خانم جان، اون الان دیگه دشمن اصلی این خونه شده. عشق اصلا این چیزا رو نمیشناسه دختر. برو ماشین رو حاضر کن، امروز میره شورا. همه ی روز اونجاست. اون نبینه درست، ولی من که میتونم ببینمش. منصرف شو زلیخا خانم، اگه بیبی بفهمه چی؟ ها؟ خیلی زبونه دراز شده. حواست باشه کاری نکنی یه خدمتکار جدید واسه خودم بگیرم. نه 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 خانم، الان میرم. همه اومدن؟ بله خانم. جسد پسرم هنوز دفن نشده. فعلا فکر نکنین که من عزا دارم. هنوزم رئیس این شورا هستم و همونطور تصمیم میگیریم که همیشه میگرفتیم. بازم اگه کسی اعتراضی داره همین الان به هم بگه، بعدن نگه که این جنت عادل نبوده و حقمونو خورده. هر کی هرچی تو سرشه بهتره الان بگه، بعدن دیگه اعتراضی وارد نیست. بیبی، آخه همه ما که به شما اعتماد داریم. کریم، بله بیبی. بگو اون روز چی شده بود و واقعیت رو بگو، وگرنه همینجا برات خودم تصمیم میگیرم. راستش آقا اورانگ دوست قدیمی مبشر خان بود. اون که شوخی اسلحه رو کشیده بود
فقط داشت بازی میکرد. اما مبشر خان این مسئله رو جدی گرفت و واسه همین اسلحه رو از دستش گرفت و بعد به آقا اورنگ شلیک کرد. خودم اونجا بودم، دیدم مبشر خان چجوری آقا اورنگو کشت. هرچند باورمون نمیشد. داره دروغ میگه. واقعیت رو تو میگی؟ آدم قاتل. خانم شما کسی نفهمه من اینجا. یالا برو ببین کسی نیاد اینجا. چشم خانم. ماشاءالله چه با ابهت به نظر میاد. واسه این تو رو از قانون نجات دادم که تو یتیمی و تو تنها مرد خانوادت هستی، وگرنه مطمئن باش که حکم اعدام برات میبریدن. فکر کن اگه تو اعدام بشی اعضای خانوادت چی کار میکنن؟ باشه، از اعدام نجاتت دادم، اما باید عدالت برقرار بشه، نه؟ اونی که مرده دیگه پشت سرش یه بیوه و 2 تا بچه جا گذاشته، حالا اونام سقف بالا سر میخوان. میفهمی که 2 وعده غذا میخوان، میدونی؟ سایه بالا سر اونا رو تو ازشون گرفتی. خب یه کاری کن، اون زمینی که داری و به اسم اونا بزن، شاید اینجوری آروم بشن. تنها کاری که میتونی بکنی. من مجازات اعدام رو قبول دارم، اما هیچ وقت زمینمو نمیدم. اونجا منبع درآمد خانواده ماست. به جز این هر تصمیمی که بگیرین قول میدم که قبول کنم. باشه، زمینو نده. به جز این هر تصمیمی بگیرم اونو دیگه قبول میکنی؟ بله، قبول میکنم. صادق. قسم بخور که به جز زمین هر تصمیمی بگیرم اونو قبول میکنی و نظرت عوض نمیشه. من قبول میکنم و قسم یاد میکنم. خب شورا تصمیم میگیره که مبشر دختر کوچیک و عزیز خانواده‌شو به عنوان خونبها به خانواده اورنگزیب تحویل بده. خدای من، راضیه زن داداش مونا رو زهر داده و کشته. الان چی میشه؟ خدایا الان چی میشه؟ الان منو میبرم. من نمیخوام برم. منو نجات بده راضیه. من نمیخوام برم. یه چیزی بگو راضیه، وگرنه منم زهر میخورم و میمیرم. گوش کن اگه تو بمیری حداقل قبل از ازدواج کردن من تو به هیچ وجه حق نداری بمیری. اونا دختر مجرد میخوان مگه نه؟ پس درسته بعد از ازدواج کردن من تو زهر بخور، اما قبل از اون تو به هیچ وجه نمیمیری. شنیدی چی گفتم؟
تو نمیمیری، به هیچ وجه نمیتونی بمیری.